Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela ve ba'd. आज امروز ما دوباره با سلسله دروس خود آغاز میکنیم. در درس گذشته ما درباره استغفار و فواید استغفار اشاره کردم. امروز هم درس خود در این سلسله ما دوام میدهیم. حدیث دیگری در صحیح بخاری نمبر 6307 امام بخاری رحمه الله در صحیح بخاری خود روایت کرده. رسول الله صلی الله علیه وسلم می فرمایند والله انی لاستغفر الله و اتوب الیه فی اليوم اکثر من 70 مره. فرماید که با خدا قسم که ما هر روز استغفار طلب میکنم از الله متعال و به طرف از او توبه و رجوع میکنم اکثر من 70 مره، بیشتر از 70 بار. و در حدیث دیگر ذکر 100 بار است. انی لا استغفر الله و اتوب الیه کل یوم اکثر من 100 مره او کما قال علیه الصلاة والسلام که ما هر روز بیشتر از 100 بار استغفار طلب میکنم. ما در درس گذشته خود هم فرمودم یا گفتم که ما امروز در یک مشکل جهانی یا یک مشکل عالمی قرار داریم. عبارت از مشکل ویروس کرونا هستند و تمام دنیا پریشان است. همه دنیا بنی بشر پریشان است، خصوصا مسلمان ها. ما گفتم که مسلمان ها چون که از هر لحاظ اینا ضعیف و کمزور هستند، از خاطر مشکلات بالایشان بیشتر است و در این مشکلات و یا در مواقع مشکلات باید ما به طرف پروردگار خود رجوع بکنیم تا که او از ما راضی باشد و رضای او سبب می شود که مشکلات از بالای ما دور شود. و هر مشکلی که بالای انسان می آید این نتیجه همو بدبختی یا نتیجه گناهی که ما مرتکب می شویم. از خاطر وقتی که یک گناه از ما صادر میشه یا گناه با کثرت در یک قوم عام می شود، الله متعال سزای از او را برایش در دنیا هم میته و در آخرت هم. ما ببینیم که انبیاء علیهم السلام هم زمانی که اونها بالایشان مشکلات می آمدن یا اینکه کدام تخطی در برابر اوامر و احکام پروردگار یا لغزش های از اونا صادر می شد، اونا فوری به طرف پروردگار خود رجوع می کردند و از استغفار طلب می کردند. اگرچه انبیاء علیهم السلام همه معصوم هستند در ارتباط شریعت، لیکن با وجود لغزش های معمولی و از اونا صادر می شد، اونا فوری به طرف پروردگار خود رجوع می کردند. مثلا ما ببینیم آدم و حوا که ابوالبشر و ام البشر هستند که اینا هر دویشان وقتی که یک تخطی معمولی به سبب قربت به طرف درختی که از او تناول نمودن صادر شد، اونا احساس کردن که از ما غلطی شد، باید نمی کردیم. بادروا بالاستغفار او بادرا بالاستغفار، اونا فوری به طرف پروردگار خود رجوع کردن و توبه و ندم پشیمانی ظاهر کردن و استغفار طلب کردن. قسمی که الله متعال در قرآن کریم می فرماید قالا ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. گفتن که پروردگار ما ظلم کردیم بر نفس خود، اگر تو برای ما مغفرت نکنی، ما از جمله رحمت نکنیم، از جمله زیانکارها و توانیها می شویم. از خاطر نوح علیه السلام هم زمانی که از پروردگار متعال مطالبه کرد که اثنایی که پسرش غرق می شود، گفت که اینه من اهلی. الله سبحانه و تعالی برایش گفت که اینه لیس من اهلک، این از خاندان تو نیست، به خاطر که کافر بود
فرمود گفت که یه از خاندان تو نیست. نوح علیه السلام احساس کرد که ما به این مطالبه غلطی کردیم. رب اغفر لی ولی والدی، ای پروردگار ما مغفرت بکو برای ما و برای مادر ما و پدر ما، ولمن دخل بیتی، و کسانی که در خانه ما داخل شدن در حالی که مؤمنن، در حالی که مؤمن هستند، و مغفرت برای مؤمنین و مؤمنات. ولا تزید الظالمین الا تبارا، برای ظالمان جز هلاکت چیزی دیگری را زیاد نکن. موسی علیه السلام وقتی که یک کافر فرعونی را زد و کشت، بعد از او موسی علیه السلام احساس کرد شاید ما غلطی کردیم در ارتباط. گفت که قال رب انی ظلمت نفسی، یا رب ما در نفس خود ظلم کردیم، فاغفر لی فغفر له، و رو مغفرت طلب کرد از پروردگار خود و پروردگارش برایش مغفرت کرد، یعنی بخشش کرد. انه هو الغفور الرحیم، به خاطر که پروردگار او تنها غفور و رحیم است. از خاطر ابراهیم علیه السلام همچنین از رحمت پروردگار خود امید میکند و میفرماید والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین، و او ذاتی که ما امید میکنیم که او برای ما بخشش بکند خطاهای ما را یوم الدین، روز قیامت. خطاها گناه نه، خطاها انسان است، لغزش از او صادر می شود. از خاطر یونس علیه السلام در شکم ماهی بند است، هیچ چاره بیرون رفت ندارد، در مشکل ترین حالات قرار دارد، در تاریکی ها، در تاریکی شکم ماهی، تاریکی دریا، تاریکی شب. در او حالات هم او پروردگار خدا فراموش نکرده، میگه لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. لا اله الا انت، غیر از تو هیچ الهی نیست، هیچ پروردگاری، هیچ مشکل کشایی نیست. سبحانك، تو پاک هستی. انی کنت من الظالمین، یقینا ما از جمله ظالمین بودیم، یعنی در نفس خود ما ظلم کردیم. پروردگار متعال ندا و فریاد از او را در شکم ماهیش میشنوه و او را از شکم ماهی از این مشکل بزرگ نجات میدهد. ما هم اگر امروز به طرف پروردگار خود رجوع بکنیم در این مشکل که امروز ما در پیشرو داریم، مشکل ویروس کرونا است و خطرناکترین و مشکلترین مشکلات است امروز که همه مردم در خانه خود بند است، بیرون رفته نمیتوانند. که ما هم اگر به طرف پروردگار خود رجوع بکنیم و بگوییم لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، امید است الله سبحانه و تعالی یہ مشکل بزرگی را از بالای ما دور بکند. و در اینجا اگرچه یک سلسله بسیار دور و دراز است، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یک روز برای پیامبر علیه السلام گفت که رسول خدا برای ما دعایی را تعلیم بده که ما در نماز خود را بخوانیم. پیامبر علیه السلام برایش تعلیم داد، گفت اللهم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندك وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. قسمی که ما و شما در تشهد اخیر هم یہ دعا را میخوانیم. عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه امیر المؤمنین خلیفت المسلمین است و او هم از پیامبر علیه السلام مطالبه میکند که برای ما مغفرت طلب بکد الله. فیقول یا رسول الله استغفر لی، میگد که رسول الله برای ما مغفرت طلب بکن. و ما و شما باید در این حالات و در این مشکلاتی که در این ما غرق هستیم امروز، یا اینکه مشکلاتی که دامنگیر ما هستند و از هر طرف ما را محاصره کرده، باید ما یہ دعا را فراموش نکنیم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا دعاء دوم اللهم إني أعوذ بك من الحزن من الهم
والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وذلع الدين وغلبة الرجال. وهمچنین یہ دعا را فراموش نکنیم. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. ودر آخر درس خدا باید دعا ختم میکنم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والدجال وسيء الأسقام. وصلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.